یک گاز از این بامیه ترد و خوشمزه هوش از سرت میبره. کمترین مواد لازم داره، تازه تخم مرغ هم نداره. با اکوکوک همراه باشید. یه پیمان آب بلرم، یه قاشق غذاخوری شکر، یه قاشق غذاخوری خمیر مایه با هم مخلوط کنید. یه پیمان آرد سفید رو کم کم اضافه و یک دست کنید. دوستان ما سعی کردیم تا جایی که میتونیم ویدیوها رو براتون به صورت خلاصه و در عین حال جامع و مفید آماده کنیم تا بتونید به جای گذاشتن نیم ساعت وقت با ارزشتون برای یه ویدیوی طولانی 10 تا غذا و شیرینی و دسر و کلی چیزای جدید رو یاد بگیرید. اگه خیلی شل بود 1 تا 2 قاشق دیگه آرد بریزید تا غلظت خمیر به این صورت در بیاد. روشو بپوشونید و 40 دقیقه استراحت بدید. داخل قیف ماسوره M1 بذارین و خمیر رو داخلش بریزید. توی روغن داغ ماسوره بزنید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. با قاشق روشون روغن بریزید. حرارت کم باشه تا مغز پخت بشه. دو طرفش که سرخ شد از تابه خارج کنید. شربت بار سرد روش بریزید. اگه فکر میکنی ممکنه دوستتم از این آموزش خوشش بیاد، پس حتما براش بفرست تا اون هم ببینه و استفاده کنه. هرچی از این بامیه ها تعریف کنم بازم کمه. ترد و عالیه. وسطش هم پفکی و مغز پخت شده. نوش جان. و در آخر یادتون باشه که سابسکرایب شما عزیزان باعث میشه تا بتونیم ویدیوهای بهتر و با کیفیت تری تهیه کنیم.